در این تحلیل می‌خوایم بررسی کنیم، ببینیم برنامه در اون پلنی که در تحلیل قبلی خدمتتون عرض کردم که آمریکا باید خارج از محور مقاومت و منطقه حضور محور مقاومت و خاورمیانه حتی اقداماتی رو انجام بده چیه؟ یعنی اسرائیل به عنوان نیروی نیابتی آمریکا میخواد تو این دوره زمانی چه کارهایی انجام بده، چه ضررهایی به ایران میزنه، به کدام قسمت‌ها قرار هجوم بیاره، از کدام قسمت‌ها قراره به ایران و حتی روسیه فشار بیاد، در کدام جبهه‌های خارج از خاورمیانه یا غرب آسیا میخوایم بررسی کنیم، ببینیم آمریکا و اسرائیل کجاها میخوان به منافع ایران حمله کنن و در پلن کلی یا اون نقشه کلی اگر بخوایم بررسی کنیم در ادامه تحلیل قبلی میخوایم جبهه‌های جدید روبرو رو که قرار روبرو ایران باز بشه رو با هم دیگه بررسی کنیم. پیشنهاد میکنم کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو لایک کنید و تا انتها با ما همراه باشید. به نام خدا سلام عرض میکنم خدمت همه دوستان عزیز، همراهان گرامی کانال یوتیوبی شهر خورشید. برای عزیزانی که تازه به جمع ما اضافه شدن، میلاد رضایی هستم و خیلی خوشحالم که با یک تحلیل دیگه در خدمت شما عزیزان هستم. قبل از که این تحلیل حالا با هم دیگه شروع کنیم، من یه نکته خدمت دوستان عرض کنم. چندین بار به دوستان عزیز عرض کردم که تحلیل هایی که در کانال یوتیوب آپارات قرار میگیره تحلیل های معمولی نیستن، روی اینها وقت گذاشته میشه، کار میشه. شما حتی اگر برید 2 سال و نیم پیش که این کانال مثلا راه افتاده بود و حالا قبلش البته تلگرام و توییتر ما بودیم، اما همین یوتیوب که راه افتاد، برید ببینید تحلیل هایی که اون موقع در مورد سودان ما کار کردیم تا به امروز ببینید همش در یک راستا بوده. تحلیل های دیگه هم همینجور، مگر که یه اتفاق خاصی افتاده باشه، مثلا ترور شهید رئیسی رخ داده باشه و دولت کلا عوض شده باشه، حالا به خاطر این اتفاقی که اصلا پیش بینی نمیشد تو این قامت باعث میشه که مثلا برخی از اون گفته‌های اقتصادی تغییر کنه درباره خود ایران، جزئیاتش. البته در بخش خارجی خدا رو شکر تا حالا ما مشکل آنچنانی نداشتیم که بگیم مثلا این تحلیل رو تا امروز دنبال کنیم بعدش دیگه کلا مسیر رو عوض کنیم، بگیم این بار تو این مسیر میخوایم بریم، اون قبلی بذارید کنار. تا حالا اینجوری نداشتیم خدا رو شکر. خدمت دوستان عرض کنم در مورد سودان هم از همون اوایل این اتفاقات ما تحلیل کار کردیم. در کانال تلگرامی بارها در مورد سودان نوشتیم، همین جا در کانال یوتیوب ویدیو ساختیم در موردش. اون موقع حتی خیلی ها نمیدونستن ژنرال برهان یا ژنرال حمیدتی مال کدوم سمت دارن بازی میکنن. مثلا میگفتن حمیدتی با جبهه روسی نزدیکه، به گذشته استناد میکردن و اصلا کل تحلیل اشتباه بود. خیلی‌ها تو این فازها بودن. شما اونها رو بگیرید میبینید جلو، میبینید تحلیل ها همه یک پارچه بود. اخیراً هم اگر بخواید نگاه کنید تحلیلی که جدیداً کار کردیم، همین تحلیل چند روز پیش، دقیقاً تو همین راستا الان حوادث داره تعریف میشه و میره جلو. برای دوستانی که هنوز اون تحلیل رو ندیدن پیشنهاد میکنم برن ببینن تحلیل قبلی، اما یه خلاصه میگم. اونجا عرض کردم به علت اتفاقاتی که در منطقه افتاده و شکستایی که جبهه غرب، هجمان غرب در مقابل ایران و یارانش خوردن، اونها نتونستن به همه اهدافشون برسن، برخی اهدافشون محقق شده، مابقی هنوز مونده. مجبور هستن پلن بازیشون رو ببرن یک پله عقب‌تر، یعنی ببرن کجا؟ خارج از محدوده محور مقاومت، یعنی جاهایی که محور مقاومت حضور دارن و خصوصا بخش خاورمیانه. آمریکا باید یک قدم بره عقب‌تر. اینو من شاید از چندین ماه پیش، حتی قبل از جنگ، این مبحث رو من بیان کرده بودم که اگر آمریکا در منطقه خلیج فارس نتونه خودش رو تثبیت کنه، مجبوره بره به سمت کشورهایی مثل سوریه و لبنان که بیشتر در لبنان حضور پیدا میکنه، یعنی از عراق هم مجبوره حتی پایگاهاشو خارج کنه یا به حضور حداقلی داشته باشه و از اونجا بیاد اقداماتش رو انجام بده. بعد از اون جنگ کذایی که شما در جریان هستید و اتفاقاتی افتاد، حتی دیگه در لبنان هم جایگاهی برای آمریکا به اون صورت وجود نداره. شما ببینید تمام تلاش خودش رو کرد. اینها میگفتن حزب الله لبنان کارش تمومه، خب با این حال نتونستن کاری کنن اینو خلع اصلاح کنن، مجبور هستن باز یک مرحله برن عقب‌تر. جبهه جدید کجاست؟ جبهه جدید میشه جنوب قبرس. اونجا دارن یه اسرائیل جدید ایجاد میکنن، حالا توی یک تحلیلی کامل توضیح میدم. آفریقا هست، شمال آفریقا هست، لیبی هست، مصر هست، اینها باید اونجا حضور پیدا کنن، از طریق مصر یک لیبی دیگه در سودان و کشورهای اطرافش ایجاد کنن. حتی به متحدان قدیمی خودشون در آفریقا رحم نمی‌کنن. کسایی که الان با هم متحد هستن، طرف آمریکا هست، دولتی که سر کار هست مثل نیجریه،
و اینو ادامه میدن، یعنی درگیری ها رو مجبورن از اونجا شروع کنن، چون تو منطقه ما شکست خوردن و الان هم اگر بخوان بیان در منطقه خاورمیانه تمام توانشون رو بذارن، ببینید صفر و صدی صحبت نمی‌کنیم ما، یعنی قایم موشک نیست که مثلا بگیم اینجا بوده دیگه الان نیست، خیر حضور دارن اما تاثیرگذاری و اثرگذاریشو دیگه نداره مثل قبل. میاد چیکار میکنه؟ میاد از طریق نیابتی هایی که در منطقه داره، مثل اسرائیل، مثل کشورهای عربی که اومدن یک پیمان استراتژیک با اسرائیل تشکیل دادن امنیتی، میاد یه ناتو مانندی تشکیل میده، خودش دوباره میکشه عقب‌تر. اینها پیام خوبی شاید در ظاهر برای ایران محسوب بشه، اما در باطن نشون دهنده اینه که آمریکا داره برای اقدامات جنگی آماده میشه، نه برای ایران بلکه برای کل محور شرق. این عقب نشینی‌هایی که انجام میده یعنی مثل فنری که داره جمع میشه، داره خودش میکشه عقب که یک حمله گسترده انجام بده، خصوصا اگر این نقشه‌هایی که قرار غیر جنگی، دقت کنیم، نقشه‌هایی که قرار غیر بدون حضور طرح جنگی در منطقه مثل عراق، سوریه یا لبنان پیاده بشه و بتونه این کشورها رو از داخل به هم بریزه، سوریه سازی کنه، همون اتفاقی که در سوریه افتاد در عراق هم رخ بده، اون موقع ما شاهد این هستیم که یه دفعه این فنر باز میشه و این نیروهای آمریکایی و توان هژمون غرب به کل میریزن تو منطقه ما و یک جنگ همه جانبه ایجاد میکنن. نیابتیش کیه؟ اسرائیل. نیابتیش کیه؟ سوریه است، اردن، عربستان و حتی ترکیه است. ترکیه و باکو رو فراموش نکنید، این دوتا گیر هستن. اخیراً خبر اومده که اتحادیه اروپا، یعنی آلمان ها گفتن که ما دوست داریم ترکیه بیاد در اتحادیه اروپا. اینو گوشه ذهنتون داشته باشید. 100 سال سیاه اتحادیه اروپا ترکیه رو راه نمیده داخل خودش و نه خواهد داد و نداده در گذشته. که این حرفا رو میزد وقتی که بخواد از ترکیه یک باج سنگین بگیره و حتی ترکیه رو درگیر یک جنگ نظامی با روسیه یا ایران کنه، اون موقع حتی ممکنه بگه آقا ترکیه عضو اتحادیه اروپا هم بشه به صورت موقت، یعنی اینو بیاره به صورت موقت عضو کنه. اردوغان خوشحال، مردم ترکیه خوشحال که ما رفتیم زیر مجموعه اتحادیه اروپا، اما هیچ کدوم از اون تسهیلاتی که اتحادیه اروپا در کشورهایی که عضوش هستن دارن این نخواهد داشت. مرزهاش باز نخواهد شد، چون میدونه اگه مرزهای ترکیه رو باز کنه بالای 20 میلیون نفر یه دفعه میریزن تو اروپا. از خود مردم ترکیه بماند از کسایی که به عنوان مثلا پناهنده در ترکیه هستن، اینا خوب میدونن. یونان داره خودش رو تقویت میکنه که این اتفاق نیفته، یعنی جلوی ترکیه بایسته، حتی ترکیه رو تجزیه کنن. اینها مباحثی است که پیچیده است، داره اتفاق میفته ولی خب نمیشه همش رو توی یک تحلیل بیان کرد. حالا بریم سراغ مباحث خودمون. بحث این بود که اسرائیل میخواد بیاد یه سری تحرکات انجام بده. همزمان که آمریکا در آفریقا علیه منافع ایران، محور شرق، چین یا روسیه میخواد عملیات کنه، نیروی نیابتی اون یعنی اسرائیل در داخل خاورمیانه باید همزمان با نیروهای باقی مانده آمریکا فعال بشن. برنامه چیه؟ برنامه اینه که اول جنوب قبرس رو بگیره و بعد شمال قبرس هم به دست بگیرن کامل اسرائیلی ها و ترکیه از قبرس اخراج بشه. این برنامه اولشون هست که داره اجرا میشه الان. همزمان اسرائیل دنبال اینه که بیاد در گرجستان نفوذ پیدا کنه. دقت داشته باشید، در باکو بوده، در گرجستان هم میاد. کاری که در باکو علیه ایران کرد در گرجستان میخواد علیه روسیه انجام بده. در باکو چیکار کرد؟ اومد شیعیان باکو و دولت و حاکمیت باکو رو علیه ایران کرد. یک پانتورک ایجاد کرد اونجا که علیه ایران فعالیت کنه، شد پایگاه اصلی اسرائیل. و نمیدونم چرا مقامات ایرانی نمیرن اینو جمعش کنن، به خاطر هر چیزی هست که بیشتر بابت کاری که روی حوزه علمی انجام شده. اینها سالیان سال هر اتفاقی میافتاد ایران میخواست پاسخ بده، چندین نفر اینها داشتن به عنوان دلال به قول معروف رایزن باکو رو عرض میکنن، پول دارن به مقامات ایرانی برقیشون. اینها در هر لباسی هستن میریختن تو حوزه خونه علما که آقا چه نشستید که ایران میخواد بزنه تو گوش الهام علیوف و جون شیعیان باکو به خطر میفته و از قم نامه‌نگاری انجام میشه که آقا این کارو نکنید، شیعیان در خطر هستن، اینها برادران ما هستن و دست بهشون نزنید. همزمان چیکار میکرد؟ داشت کل شیعه رو از داخل در باکو خالی میکرد. یعنی جوانان امروز باکو از وهابی های عربستان هم وهابی تر دارن میشن. خب اینها رو که به حوزه علمی منتقل نمی‌کرد که حالا هر چقدر ما داد و فریاد بزنیم، اون آدمی که جای مرد تو پیشونیش هست میره حوزه علمی میگه شیعیان باکو در خطر هستن، حرفش بیشتر ارجحیت داره. با اینکه دیدن در جنگ اخیر حمله کرد مستقیم اسرائیل از طریق باکو به ایران، پروازهای متعددی داشت، حرفی میزنن که الهام علیوف داره میزنه.
طرف توی حوزه علمی، در مراکز نظامی، در مراکز مطالعاتی، خصوصا سیاسیون بیان میکنه آقا اگر مدرکی داری بیا به ما بده. همون حرفی که الهام علیوف میزنه، میگه آقا اگر مدرکی داری که اسرائیل از خاک باکو حمله کرده، ما حرفتون رو قبول میکنیم. حالا شما هر چقدر بخوای بگی آقا مرزبان من دیده، پدافند من اینو رصد کرده، نمیدونم فلان رصد کرده، اینا مدرک نمیشن که. مدرک از نظر اینا اینه که باکو بره با اسرائیل دست بندازن تو بغل همدیگه، بنویسن که ما علیه ایران داریم حمله میکنیم. یعنی روابطشون که هست که دست تو گردن همدیگه که دارن میندازن، علیوف با مقامات اسرائیل روبوسی که داره میکنه، اینها رو مدرک نمیدونن. اگر جایی نوشته باشه که ما تو عملیات فلان علیه ایران فعالیت کردیم، شاید اینو به عنوان مدرک قبول کنه و ما ضربات زیادی داریم اینجا میخوریم. حالا همین کارو میخوان توی گرجستان انجام بده اسرائیل به عنوان نیابتی آمریکا. همزمان ترکیه پشتشه، چون دیگه فرصت سابقی مثل ایران نداره که تو آذربایجان یا باکو اینها سالها یا دهه‌ها کار کردن. خب در گرجستان این زمان وجود نداره. باید هر چه سریعتر اینها بیان اونجا قرارداد ببندن. حتی کشورهای آسیای میانه، نه فقط گرجستان، اسرائیل اونجا حضور پیدا کنه، چون یهودیان در روسیه زیاد هستن و هنوز پوتین علیه اینها موضع شدیدی نگرفته. از اون طرف میبینید نتانیاهو زنگ میزنه، این سلام احوال پرسی میکنه، با پوتین صمیمی میشه که چی بشه که به عنوان نیروی نیابتی هژمون غرب یک پله تخاصم خودش با روسیه کاهش بده، که چی بشه که اگر اومد در این کشورها حضور پیدا کرد، روسیه زیاد حساسیت به خرج نده، بذاری کارشو کنه. کی روسیه مجبور میشه حساسیت به خرج بده؟ پوتین غربگرا وقتی میفهمه که کار از کار گذشته، گرجستان، کشورهای آسیای میانه علیه روسیه عملاً وارد جنگ خواهند شد. یعنی اینها میخوان اون مسیر ترانزیتی، راه تنفسی شمال به جنوب روسیه رو ببندن که به ایران متصل میشه و به آبهای گرم خلیج فارس میرسه. وقتی این کارو کنن، بخشی از منافع ایران از بین میره، بخشی از منافع روسیه از بین میره. روسیه میچسبه به چین فقط و فشار زیادی مجبور تحمل کنه، جبهه‌های جنگ مجبور میشه گسترش بده و عملاً از این حالت که روسیه جا نشسته ضربه کمی میخوره و ضربات سنگینی داره به ناتو وارد میکنه، از این معادله خارج میشه. همزمان ایران هم دیگه نمیتونه اون حمایت کاملی که الان داره از روسیه میگیره رو بگیره در بخش نظامی یا جاهای دیگه. خریدهایی که ایران داره به صورت گسترده انجام میده، قرار تکنولوژی جنگنده ها بیاد داخل ایران، فلان مثلا توربین بیاد، توربین که این ور داره میره اون ور، منظورم برای موتور زیردریایی یا چیزایی مثل اونه. ساختارهای این چنین قرار تکنولوژیش به داخل ایران و بخش زیادی اومده. بحث مهمی که داره رخ میده نیروگاه سازی در ایران، نیروگاه اتمی متعدد داره روسیه میسازه. وقتی این اتفاق بیفته عملاً روسیه مجبور میشه امنیت این نیروگاه‌ها رو تامین کنه، یعنی پاش گیره. مثل بوشهر در این جنگ اخیر اینها پیام دادن به نتانیاهو که به بوشهر کاری نداشته باشه و این نیروگاه‌ها میشن پایه مرکزی برق و انرژی ایران، که فردا روز اگر ایران بازم تو جنگ درگیر شد، یا این نیروگاه‌ها رو نمیتونه بزنه و این برق ایران تامین میشه، یا اگر زد پای روسیه به این جنگ‌ها باز میشه. حالا مسائل خیلی پیچیده است، اینا نمیخوام گسترشش بدم. میخواد این ارتباط ایران و روسیه رو به حداقل برسونه. این برنامه دستور آمریکاست برای یک سال آینده که ارتباط ایران، روسیه و چین کم بشه. چرا؟ چون با توجه به اتفاقاتی که افتاده، آمریکا مجبور یک سال عقب نشینی کنه، بره عقب، خودش رو تجهیز کنه، جبهه‌های جدید آماده کنه، زمینه احیای اسرائیل رو ایجاد کنه در منطقه که بتونه باز قدرت بگیره. هرچند که خیلی ها از جمله کارشناسای اسرائیلی میگن جنگ بعدی اسرائیل با ایران جنگی نیست که اسرائیل شروع کرده باشه، بلکه جنگی است که ایران شروع میکنه، چون محور مقاومت حالت تهاجمی خواهد گرفت. اینو ما حالا با هم باز بررسی میکنیم. خیلی از این مسائل الان نمیشه بیان کرد. من یه حرفی در مورد یه تحلیل، البته عید امسال من در مورد یه هواپیما زدم، امروز مثلا من یقه منو گرفتن که آقا اینو از کجا آوردی، گفتی این حرفو چرا زدی، هر چی میگی تحلیل قبول نمیکنن، میگن تو یکی بهت خبر داده. خب خیلی از این مسائل به همین دلیل دیگه نمیشه بازگو کرد، مثل قدیم دیگه نمیتونیم راحت باشیم، مجبوریم که این فشاری که الان هست، بخشش هم تقصیری هم ندارن، یعنی به خاطر جعب امنیتی که به خاطر جنگ رخ داده است، تحمل کنیم. همزمان که اسرائیل داره میاد در باکو حضور پیدا میکنه، در گرجستان حضور پیدا میکنه برای عملیات‌های جدید، آمریکا وظیفه داره کشورهای عربی رو علیه ایران به خط کنه، یعنی اینها رو تحریک کنه، اینها بیان علیه مثلا جزایر ایرانی موضع بگیرن، روابط اینها با ایران بد بشه. این پلنی است که آمریکا دنبال میکنه، دقت کنید، نه اینکه حتما اجرا بشه. این وسط
حضور ایران و زوری که در منطقه داره، اگر این آقایون سیاسی نیان هر روز بگن ما گرسنه‌ایم، ما بدبختیم، ما بیچاریم و ایران رو ضعیف نشون ندن، پالس ضعف نفرستن، اون موقع ایران میتونه با همین قدرتی که در این جنگ اخیر به دست آورد و چند تا مانور دیگه اینها رو ادب کنه، جمعشون کنه، اینها رو از اون منافعی که آمریکا طرح‌هایی که آمریکا برای اینها ریخته یک کمی دور کنه. چین میتونه بیاد این وسط با اینها به عنوان نیروی سوم، ضلع سوم بیاد در کنار تنشی که بین ایران و آمریکا هست اینها رو کنترل کنه. روسیه البته فعلا نمیتونه بیاد به خاطر جنگی که در اروپا داره. جنگ روسیه هم البته گسترش پیدا میکنه. حالا آمریکا رفته توی آفریقا و اونجا باید کارهای انجام بده چون مستشاران ایرانی اونجا حضور دارن. آمریکایی‌ها میدونن اگر اونجا ایرانی‌ها بمونن، مثلا سودان بتونه اون تروریست‌های کودتاگر رو شکست بده، عملا سودان با اون منابع عظیمی که داره میشه یکی از یاران ایران. حالا نه اون یاری که مثلا سوریه یا حزب الله یا یمن هست، اما میشه یکی از پایگاه‌های ایران و اینو خوب میدونن. اینها محاسباتشون رو با اون حساب کتاب خودشون دارن. میگن اگر ایران رفت اونجا مثل این که ما رفتیم و میگن اونجا به قول معروف چنبره میزنه ایران، اینجوری در نظر میگیرن. در کنارش الان آمریکا اومده کشورهایی مثل نیجریه و اطراف همسایه‌هاش داره تهدید میکنه که شما به مسیحی‌ها دارین ظلم میکنید و ما باید به شما حمله کنیم. حالا قضیه مسیحی‌ها چی است؟ ببینید این کودتاگرهایی که حالا تحت رهبری ژنرال حمیدتی هستن در سودان، اینها همیشه به صورت رسمی، البته چیزی نیست که مثلا نقلی باشه، توسط امارات، ترکیه، عربستان، اسرائیل و آمریکا حمایت شدن. به صورت مستقیم این 5 تا کشور علنا گفتن ما از این حمایت میکنیم، خصوصا امارات و ترکیه که پروازهاشون از اونجا انجام میشه. این تسلیحات مستقیم میبرن یا لیبی از اونجا میبرن یا کشورهای پایین جنوب سودان جنوبی از اونجا میبرن میدن به اینها. اینها یه منطقه‌ای بود که مدت‌ها تحت محاصره این گروه تروریستی یا کودتاگرها بود. در جبهه‌های دیگه اینها شکستش سخت خورده بودن. خب خصوصا اخیراً حملاتی انجام شده که فرمانده‌های ارشد اونها زده شدن. تو این جبهه اینا میان فشار زیادی میارن، اون محاصره رو میشکنن، وارد اون منطقه شهری میشن، شروع میکنن کشتارهای عجیب و غریب، جنایت‌های خیلی فجیع که قبلا هم انجام دادن. یعنی ما اگر تحلیل‌ها رو نگاه کنید 1 سال و نیم پیش این جنایت‌ها میشد ولی رسانه‌ای نمیشد. این بار میرن همون کاری که داعش کرده دارن انجام میدن، دست میذارن روی مسیحی‌ها. اینو من یه هفته پیش فکر کنم در کانال تلگرامی کامل تحلیلشو نوشتم، اگر عضو کانال تلگرام نیستید برید بشید. اونجا عرض کردم اینها دقیقاً کپی داعش دارن فعالیت میکنن، میان سراغ مسیحیان که دنیا رو حساس کنن. به چی؟ به این که یه سری مسلمان دارن مسیحی رو میکشن و حالا ترامپ بخواد بیاد به عنوان منجی مسیحی‌ها بیاد وسط. این برنامه ترامپه. در کنارش ما میبینیم که بحث اسرائیل هم میخواد با این قضیه فراموش بشه. یعنی فردا مسیحی‌ها بگن اگر اسرائیل داره مسلمان‌ها رو میکشه حق داره. چرا؟ چون اینها دارن به مسیحی‌ها توی سودان حمله میکنن، جنایت‌های عجیب و غریبی رقم میزنن. دیگه نمیگه این گروه‌ها توسط خود آمریکا، امارات، ترکیه داره چیز میشن، خود اسرائیل دارن تجهیز میشن. اصلا دستور از این ور اومده. ببینید چقدر زیرکانه و حق بازانه اینجوری بگیم بهتره. و اینها زیرکانه دارن بازی رو جلو میبرن. بعد یه عده داخل ایران نشستن خوش خیال، خوش باور که آقا بریم با آمریکا مذاکره کنیم. ترامپ مرد معامله است. آقا مرد که به نظرت میخواد چی بهت بگن؟ تو اصلا نمیفهمی ترامپ چی کار داره میکنه. تو عشق آمریکاست، فقط اسم وظیفه داری آمریکا کنیم. حالا تو این بازی که اینها رو انداختن، جنایت هایی که داره انجام میشه، ترامپ میخواد به عنوان منجی وارد شه. کشورهای دیگر آفریقا که هنوز محور شرق، چین، روسیه و ایران اونجا حضور و تثبیت نداره دوباره وارد شه. خصوصا کشورهایی که کشورهای قبلا اروپایی ها اونجا بودن، مثل پناسه استعمارگرها اونجا بودن و اخیراً تو 1-2 سال اخیر اخراج شدن. اینها هدف اول آمریکا هستن که به بهانه مبارزه با تروریست هایی که اونجا هستن بیان بریزن اینجا. همون کاری که داعش داشت انجام میداد اینها هم دارن انجام میدن. عرض کردم تحلیلش که هفته پیش اینا نوشتم در کانال، برید ببینید حتما. خلاصه این برنامه‌ای است که آمریکا برای منطقه آفریقا داره، میخواد جلوی نفوذ و گسترش محور شرق رو بگیره. ببینید دوستان، اتحاد شرق، چین، روسیه و ایران در خارج از منطقه خاورمیانه به شدت دارن متحد عمل میکنن. حتی در آمریکای جنوبی، در ونزوئلا هم اینها با هم دیگه هماهنگ دارن عمل میکنن و این چیزی نیست که اصلا ربطی به دکتر پزشکیان داشته باشه یا به دولت پزشکیان مربوط باشه.
کوچکترین ارتباطی به این غربگراها نداره. اینها اگر بتونن پدر این ارتباط رو در میارن که دارید میبینید تو رسانه‌ها صبح تا شب علیه روسیه موضع میگیرن. چرا؟ چون روسیه میخواد اون قطعنامه‌ای که علیه ایران هست مثلا بگی اعتبار نداره، چین بگی اعتبار نداره و اینها فشاری که میخوان از داخل به ایران بیارن عقیم میمونه. مجبورن روس هراسی کنن، چین هراسی کنن. اون آمریکایی که به ایران حمله کرده میشه آدم خوبه از نظر اینها و تو بازارم دست میبرن، قیمت‌ها رو عجیب و غریب دارن بالا میبرن، فشار به مردم میارن که آقا تقصیر خودتونه، شما نخواستید به آمریکا تسلیم بشید. موشک میخواین چیکار؟ زیبا کلام میگه دیگه، موشک میخواین چیکار؟ حاکمیت ایران هم کاری به این آدم نداره، حقوق هم بهش میده. کسی که راست میگرده و علیه ایدئولوژی حاکمیت، ایدئولوژی ایران اسلامی، جمهوری اسلامی ایران حرف میزنه، کسی باش کاری نداره. خیلی عجیبه دیگه. هیچ جای دنیا اینجوری نیست، هیچ جای دنیا. تاکید میکنم شما یه جای دنیا بگید که فضای سیاسیش مثل ایران اینقدر ول باشه، هیچ جا نیست. اینها چون دلایل مختلفی داره، حالا نمیخوام بحثش کنم. من تا قبل از شهادت شاه رئیسی سعی میکنم اصلا وارد مسائل سیاست داخلی ایران نشم. همیشه به مخاطبان عرض میکردم اعصابتون خورد میشه، یعنی چیز بی پدر مادری، واقعا بی پدر مادره. سیاست داخلی میگم بازی‌هایی که این جریان غربگرا و لیبرال کثیف انجام میدن، لیدرهاشون همه جوره به آمریکا وابسته هستن. در زمان شاه هم اینها پرونده‌های درستی نداشتن، یعنی یا با ساواک کار میکنن یا با سفارتخونه ارتباط داشتن. حالا واسه ما شدن نماینده آزادی و حقوق بشر و اینها. بمانه در کل برنامه آمریکا اینه که از خارج فشار بیاره، محور مقاومت در منطقه خاورمیانه پرس بشه، اجازه نده اینها گسترش پیدا کنن مثل آفریقا، جاهای دیگه جبهه‌های جدیدی بخوان باز کنن. چون هر جبهه جدیدی مثلا میگم مثل سودان یا جای دیگه مثل ونزوئلا باز بشه، آمریکا مجبور بره سراغ اونها تا اینکه بخواد بیاد مستقیم در خاورمیانه اعمال نفوذ کنه و خب اون هزینه رو نمیتونه پرداخت کنه، نمیتونه با همه دنیا وارد جنگ بشه و عملاً ایران دست برترش رو داره میذاره جلو و پیش میره با تمام محدودیت‌هایی که ایران داره. عرض کردم تا 5 سال آینده قدرتش خیلی خیلی بیشتر از الان خواهد شد و ما وارد یک دوره طلایی میشیم از نظر قدرت نظامی و قدرت حاکمیتی و هژمون ایران در جهان. حتی اینو اگر اتفاق خاصی نیفته و از داخل خرابکاری نشه، خارج کسی نمیتونه حریفش بشه. نقطه ضعف ما داخله و مردم اگر دوباره بخوان فریب این جریان دروغ و فتنه و لیبرال بخورن، دوباره این تکرار میشه. ببینید چیزی به نام اصلاح طلب، نمیدونم اصولگرا، غربگرای متعادل ما نداریم. ما دو تا گروه بیشتر نداریم، یا ایرانی هست انقلابی هست یا کسی هست که اصلا شاید عقیده‌ای به دین و مذهب هم نداشته باشه اما وطن پرسته. تو یک یک سمت ایران هست، طرفدار منافع ملی ایرانه، میدونه آقا اینجا منافع ملی ایران چیه. این گروه رو داریم. یا یه گروه دیگه که در مقابل این هستن، کسایی که لیبرال هستن، اصلاح طلب هستن، اصولگرا هستن. اینها میگن ما معتدل هستیم، اعتدالگرا هستیم، غربگرا هستیم. خب اما عشق آمریکا در تار و پود اینها نفوذ کرده و اول و آخر حرفشون اینه ایران باید بره مذاکره کنه و تسلیم بشه. از ابتدای انقلابم به روش‌های مختلف این کار رو جلو می‌بردن. حالا بحثش نیست. خیلی ممنون که تا اینجا همراه ما بودید. در تحلیل بعدی سعی می‌کنم که در مورد اتفاقاتی که در بخش اتحاد داخلی ایران، چین و روسیه است صحبت‌هایی داشته باشیم. حالا این مسائلی که الان مطرح شد اینها به هم پیوسته هستن، یعنی چیزی نیست که جدا جدا باشه، همش پشت سر هم ربط دارن. حتما تحلیل‌های قبلی رو ببینید اگر ندیدید، حداقل دو سه تا آخر ببینید، اونهایی که به این موضوع مربوط هستن. یادتون نره دوستان، من کانال تلگرام راه انداختیم خیلی وقته، سایت هست، سایت نظم نوین. حالا یه مدتی مقاله دوباره آپدیت میشه. این کانال یوتیوب و آپارات که حالا همین یوتیوب دیگه، اینو یه هولیش بدین که دیده بشه. متاسفانه به خاطر مشکلاتی که داشتن یک ماه گذشته، فشار کاری و چیزای دیگه، نتونستم به روز رسانی داشته باشیم زیاد و یه خورده دیدی چیز ویوش اومده پایین، ویدیو و نیاز هست که شما حمایت کنین دیده بشه. دوستانی که دوست دارن تو بخش مالی حمایت کنن که کارها سریعتر پیش بره، بریم بخش تصویری، لینک پیپل در بخش توضیحات هست. امیدوارم هر جا هستید در پناه خدا باشید. اعصابتون رو برای اخبار داخلی و خارجی خرد نکنید. شما نظرت میخوام خودتون رو بزنید یا
بیخیال باشید اتفاقات دنیا پیش میره. فقط جاهایی که ایرانی باید اثرگذاری داشته باشه اونجا حضور قلب و توجه و دقت مهمه. در غیر این صورت اعصابتون برای اخبارهایی که از کانال‌های زرد و اعصاب خردتون میاد خرد نکنین. اینها برنامه‌شون این هست که شما رو نظرا میخوام معتاد کنن به آدرنالین، یعنی اعصابتون رو خرد کنن، هی خبر نگران کننده بدن، خبر منفی بدن و شما میبینید یک روز از 50 تا کانال هر کدوم 3 تا خبر منفی هم ببینه 150 تا خبر منفی تو ذهنتون میره و فلج میشه مغز طرف با یه خبر منفی زندگیش از هم میپاشه، چه برسه روزی 100 تا 150 تا خبر هم بخواد بره تو ذهنشون، یکیش هم زیاده، چه برسه این تعداد. به هیچ وجه سعی کنید زندگیتون رو هدر ندید، در دست این کانال ها ندید. دوستان زیادی پیام میدن و متاسفانه سال‌هاست اینو تکرار میکنیم، اما خب همیشه هستن عزیزانی که در دام این کانال ها میافتن. خب خیلی ممنون، ان شاءالله هر جاسی در پناه خدا باشید. یا علی، خداحافظ.